أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا سرمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله على الدين كله وكفى بالله شهيدا. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وتحنن على محمد وآل محمد. صليت وباركت وترحمت وتفضلت على أحد من أولياء المسجين قدامنا وإن كانا مسيئين فتجاوز عنهما واغفر لهما. اللهم إنهما وإنا لا نجد من دونك ملتحدا. امروز شهید اسماعیل هنیه و هم یاد میزنیم هیهات من الذله. مرحبا لشکر حزب الله، مرحبا جیش رسول الله. یاد بیار صادق اسم و حیات بیار شرمنده شدیم نسبت به کودکان فلسطینی و اونا یتیم‌تر شدن. لا اله الا الله. قدر مسلم باید جوابی سخت داده بشه، باید در راه دیپلماسی شده صحبتاشو بکنه. بعد اگر قرار شد حرکتی بکنیم با اتحاد جبهه مقاومت. یا رسالات الحسین لبیک یا حسین. جرأتاً مهمان ما را زدن، داخل حریم کشور ما زدن و کاری کنن نه مثل وعده سال خیلی چند برابر، 100 برابر، 1000 برابر بیشتر از اون بتونیم ما جواب بدیم که انشالله دیگه از این اجازه به خودشون ندن.